فرق است بین این که من عمیقاً درک کنم نیازمند به دین هستم با این که منطقاً بپذیرم خب خدا هست، فرمان داده و باید طبیعتاً اطاعت کنم و الا پدر من را در خواهد آورد. دینداری رو در اثر نیاز خودمون به دین باید پیدا بکنیم. نیاز معنوی باید بیدار بشه در آدم و دینداری باید بر اساس این نیاز معنوی باشه. للذی احسن استغنا عن عونک. خوبا مستغنی نیستن از کمک تو. بکش منو به سوی خودت، من نیاز دارم. بکش منو به سوی خودت، من نیاز دارم. اون نیاز معنوی درمون خفته است، باید بیدارش کنیم. به کسی عاشق رسول خدا بود، میدونید یعنی چی؟ نیازش به پیغمبر، به امام، به ولی خدا بیدار شده بود. میومد هر روز پیغمبر رو میدید میرفت. آقا رسول خدا اوایل بهش فرمود تو کاری داری با من؟ گفت نه آقا، من فقط باید شما رو ببینم. این تیکه روایت خیلی قشنگه. گاهی از اوقات رسول خدا نشسته بودن، اصحابم دورشون نشسته بودن، این میومد دم در رو باز میکرد. آقا میدونست دیگه این چی میخواد ببینه آقا رو. گفتن آقا قد میکشید ببینه بره، بعد آقا راحت میشست. نیازش به پیغمبر، به امام، به ولی خدا بیدار شده بود. اون نیاز معنوی درمون خفته است، باید بیدارش کنیم. یه مجنونی در موردش یه حکایت قشنگی گفتن. من نمیدونم، تصویرش خیلی برای من زیباست. میگه دیدن مجنون کنار ساحل نشسته، هی مینویسه لیلی، روی ماسه ها آب میاد میشوره، دوباره مینویسه لیلی، دوباره آب میاد میشوره، دوباره مینویسه لیلی. بهش گفتن چرا این کار میکنی؟ گفت گر میسر نیست ما را کام او، عشق بازی میکنیم با نام او. اینجوری میگذرم. این نیاز لامصبه که اگه بیدار بشه. چجوری نیاز به خدا، نیاز به امام، نیاز به شنیدن کلمات خدا رو در خودمون بیدار کنیم؟ یه راه کلیدی داره. نمیدونم بگم کدوم یکی از این دوتا راه کلیدی تره. شاید همین اولین راهی که میخوام بگم خیلی اساسی تر باشه. یه کمی به نیازهای دیگت کم توجهی کن. همه نیازهاتو سیر برآورده نکن. درباره نیازهات دائما فکر نکن. به نیازهای دیگرت بی‌اعتنایی کن. اون نیاز به معنویت بیدار میشه. اصلا انگار دنبال فرصت میگشت که خودشو نشون بده. روزه یعنی چی؟ بی‌توجهی به نیازهای دیگه. نیاز داری؟ بله، همه میفهمن نیاز داری. تشنت مگه نشد باید بخوری، آبی باید بخوری. یه کمی بهش بی‌توجهی میکنی، که چی میشه؟ دیدی افطار و بعد آخر ماه رمضان چقدر قشنگ میشه. همه چی قشنگ میشه. گریه میکنی آخر ماه رمضان، چرا داری میری؟ مگه چه خبر بود تو ماه رمضان؟ یه کمی بی‌توجهی کردی به نیازهای دیگه. یه کمی نیازهای عاطفی رو بیخیال شو. یه کمی نیازهای خوراکی رو بیخیال شو. یه کمی نیاز به خواب رو بیخیال شو. میدونم باید بخوابی بابا معلومه این. یه کمی حالا تتجافا جنوبهم عن المضاجع، پهلو از بستر تهی کن. بذار یه نیاز دیگه بیدار بشه. راه بیدار کردن نیاز معنوی بی‌توجهی به نیازهای دیگر است. یه مقدار، نه مطلق، حالا هر چقدر تونستی، هر جایی شرایطش بود،
آزمایشات الهی خودشون به ما میگن به چه نیازهایی بی‌توجهی کن، اقدام دیگه چیه برای اینکه این نیاز بیدار بشه؟ یه مدتی بدون این نیاز، تو که میدونی این نیاز هست، به ذکر خدا بپرداز، به مجلس روضه مشرف بشو، به قرائت قرآن اقدام بفرما، به بیداری شب مبادرت بورز. مدتی بگو خدایا هنوز خالی بندیه ها، سبحان الله سبحان الله سبحان الله، هنوز خبری نی. یه بار دیگه سبحان ربی الاعلی و بحمده، سبحان ربی. هیچ، فعلا هیچ، امشب هم هیچ، فردا شب ادامه بده. تو که میدونی هست. بعد چه اتفاقی میفته؟ کم کم بیدار میشه این نیازت، یه کمی به نیازهای دیگت کم توجهی کن. همه نیازهاتو سیر برآورده نکن. درباره نیازهات دائما فکر نکن. به نیازهای دیگرت بی‌اعتنایی کن. کم کم بیدار میشه این نیازت.